چند پیش دیواری را در شهر بیشکک با نقش نچندان بزرگ یک زن اوکراینی آرا دادند. رسم در شکل استریت آرت یا صنعت خیابانی از روی اثری رسام معروف شوروی سیمیون چویکوف نقاشی شد، اما در شکل نسبتاً نوتر. زنی قرغیز در رسم با اضطراب به دوگانه اوکراینیش می‌نگرد. با این نقش دیواری مؤلفان جوان خواستند که به مردم اوکراین همراهی کنند و از جنگ در این کشور یاد بیارند. پیام ما این همراهی به زنان و دختران بود که عذاب جنگ را میکشند. صنعت بهترین وسیله بیان فکر و رسانیدن پیام به جامعه است، ولی این کار را باید به طور نرم و نازک کرد، زیرا این پیش از همه به احساس ناخن میزند. نقش روی دیوار در شبکه‌های اجتماعی واکنش زیادی به بار آورد. مؤلفان میگویند میدانستند که تصویر نه به همه پسند می آید، اما آنها تصور نمی‌کردند که عمر اثرشان چنین کوتاه خواهد بود. تصویر را بعد از 3 روز نقاشی در روی دیوار شخصان ناشناس با رنگ پوشاندند. کوشش ها برای محدود کردن آزادی بیان و فکر نشانه آن است که مشکل را پنهان کردن می‌خواهند. کشور ما رسما اعتراف کرد که موقعی بی‌طرفانه دارد. ما رسما طرفداری یگان جانبی جنگ نیستیم، ولی این نمی‌تواند برای ساکنان موضوع ممنوع باشد. رسام و مؤلف اثر ویرا اندریانووا چندان ناراحت نیست. او موقع خود را بیان کرد. همکنون این صنعت خیابانی او در اینترنت خواهد ماند. با ایجاد این تصویر ما نظر خود را بیان کردیم. آدمان دیگر هم با راه پاک کردن این تصویر موقع خود را گفتند. اگر حتی یگان کسی دیگر تکرارا روی این رسم چیزی در موضوع مثلا جنگ نویسد، این یک مکالمه جالب می شود. این بار اول نیست که در قرقیزستان آرت استریت یا صنعت خیابانی به شیوه بسیار دغل پاک می شود. نقاشی ها را اکثرا با سبب های ایدئولوژی و یا با هدف تجارتی تازه کرده جای آن را نوشته تبلیغاتی می گیرد. حکومت دیگراندیشی مخصوصا در مسائل سیاسی را قبول ندارد. اعتراض ها به حمایت از اوکراین پراکنده کرده شدند. البته مقامات تفتیشاتی خواستند که ساکنان از استفاده حرف Z در ماشین و لباس خود نیز خودداری کنند.